سلام و درود به همراهان همیشگی کانال خیاط شو. توی این مینی دوره قراره که 0 تا 100 الگوسازی برش و دوخت این کت زیبا رو با همدیگه داشته باشیم که الگوسازی این کت بر اساس الگوی پنسدار فری سایز متد مولر طراحی شده. یقه‌ای که برای این کت در نظر گرفته شده یقه بلیزره. شما حتی میتونید یقه انگلیسی هم داشته باشین که الگوسازی یقه بلیزر به سبک مولر رو قبلا آموزشش رو بهتون توی کانال دادم. دیگه توی جلسه الگوسازی یقه بلیزر رو الگوسازیش رو نمیگم که فیلم طولانی بشه. شما میتونید از اون آموزش استفاده کنید. فقط اینکه پنسل لقه‌ای که برای این یقه میبندین حدود 1 تا 2 سانتی متر بسته به بازی یقتون و به سایز و به حجم سینه‌تون بستگی داره و میتونید 1 تا 2 سانت پنسل لقه‌ای ببندید. پهلوی این کت یک تکه است. از این قسمت الان اینجا به خاطر اینکه پارچه ته داره مشخص نیست. از این قسمت ما یک برش داریم. در قسمت پهلو هیچ برشی دیده نمیشه، به صورت صاف و یک دسته و یک برش هم در قسمت پشت داریم که قسمت پشت و جلو به این صورت جدا شدن و اینجا یک برش داریم. این قسمت یک برشه، اینجا هم یک برشه و قسمت پهلو که دیگه برشی نداره. جیب از روی برش رد شده و شما توجه کنید به خطوط پهلو. ببینید تمام خطوط در یک راستا هستن و اصلا مشخص نیست که برشی وجود داشت روی این پارچه که تکنیک برش پارچه‌های چارخونه رو هم حتما بهتون توی جلسه برش آموزش میدم. آستین این کت آستین کتی 2 تکه است که باز قبلا الگوسازی آستین 2 تکه رو بهتون آموزش دادم. آموزش اون رو هم لینکش رو براتون میذارم که چطور آستین پنسدارتون رو، آستینی که مخصوص الگوی فری سایز پنسداره رو تبدیل به آستین 2 تکه بکنید. خب داخل این کت رو با هم دیگه ببینیم. قسمت جلو آسترکشیش به صورت آسترکشی کامله. قسمت جلو آسترکشی داره. آستینمون آسترکشی نمیشه، فقط این آستر رو ببینید از این قسمت به این صورت آسترکشی میشه و پایین آسترکشیمون هم به صورت قلفتیه به این صورت. اما قسمت پشت، در قسمت پشت آسترکشی که ما داریم آسترکشی لاله است و یا آسترکشی نیمه است که یک سبک آسترکشیه که مناسب کت‌ها و پالتوهای پاییزه و زمستانه است و خیلی کاربردی این مدل آسترکشی برای زمانی که نمیخواین قسمت پشت یا کل لباستون رو آسترکشی داشته باشین که تمامی این موارد جز به جز در جلسه های الگوکشی برش و دوخت بهتون آموزش داده میشه. بریم برای شروع جلسه اول که جلسه الگوسازی این کت زیباست. در این الگوی سایز 36 از دسته اسماله که میخوام کت آوا رو روش مدل سازی بکنم. شما هم الگوتون رو آماده کنین. الگوی فری سایزی که پنس سرشانه داشته باشه. پنس سرشانه رو به زیر حلقه منتقل نمی کنین یا اگر که منتقل کردین مجددا برمیگردونین سمت سرشانه. تغییراتی رو که توی این الگو دادم بهتون میگم و بعد بریم سراغ الگو سازی. من قد این کت رو 75 در نظر گرفتم. از خط باسن به اندازه 10 سانتی متر اضافه کردم به بلندی کتم. شما میتونین اصلا همین کت رو تا روی باسن در نظر بگیرین، هم میتونین بلندتر در نظر بگیرین، ولی زیبایی این کت ها بیشتر به کوتاه بودنشونه، ولی خب باز این هم سلیقه‌ایه. 2 سانتی متر دکمه خور به جلوی لباسم دادم و یقه بلیزر رو طراحی کردم. من نمیخوام اینجا دکمه و جا دکمه بذارم، ولی دوستم ندارم وقتی که کت رو پوشیدم قسمتش از هم جلوش باز باشه. این 2 سانتی متر رو شما میتونین دکمه خور رو بدین، میتونین دکمه خور رو حالا نذارید. اگر هم دوست داشتید که میتونید قزم بزنید که اینها بعدا توی دوخت ما اینها رو کار میکنیم با هم دیگه. خب من اومدم یقه بلیزر رو طراحی کردم برای این کت. شما میتونید یقه انگلیسی هم طراحی بکنید. پهنای یقه رو 13 سانتی متر در نظر گرفتم و پهنای پشت یقه رو من 8 سانتی متر در نظر گرفتم. این قسمت لاسکنه رو اول کپی کردم و بعد از الگوم جداش کردم. این قسمت لاسکنه بوده، این مثلثی بود که من اینجا این رو دیگه اومدم کپی کردم و جدا کردم. این قسمتی که محل اتصال انتهای لاسکنه و برگ یقه است رو یه علامت بزنین که باید موقع دوختم روی پارچمون علامت بزنین. این پهنارم که گفتم 8 در نظر گرفتم
خط شکست یقه رو من توی این مدل 5 سانت بالاتر از خط کمر در نظر گرفتم. باز این سلیقه‌ایه، ولی توی این مدل اگر میخوای شبیه کت من بشه، من 5 سانت بالاتر از خط کمر در نظر گرفتم. شما میتونید حتی روی خط کمر یا پایینتر هم در نظر بگیرید یا یه مقدار بالاتر. ولی همونطور که قبلا هم بهتون گفتم، بهتره که یقه بلیزر یه مقدار کشیده و بلند باشه. یقه بلیزر زیباییش به بلند بودنشه. این از یقه دیگه، یقه نکته خاصی نداره. میایم سراغ الگوسازی پهلوها. قراره که یه نکته دیگه که توی یقه من انجام دادم اینه که چون قراره زیر این کت یک لباسی پوشیده بشه که قطعا اون لباس هم یقه داره. حالا من معمولا زیر کت هم یه لباس یقه ایستاده که حالا یقه 3 سانت هم داشته باشه میپوشم. برای همین اومدم همون ابتدای کار قبل از اینکه یقه بلیزرم رو طراحی کنم 1 سانت دور گردن رو آزاد کردم، هم در الگوی جلو و هم در الگوی پشت. از این قسمت سرشانه 1 سانت یقه رو گشادتر کردم. حالا شما ببینید این کت رو میخواین برای چه، زیرش چه لباسی استفاده کنه. اگر که میخواین لباس یقه دار بپوشین، حتما 1 سانت نیم تا 1 سانت یقه‌تون رو آزاد بکنین. ولی اگر که نه، خب نیازی نیست به این کار. خب حالا میام برای پهلوها. ببینید این الگوی پشت تغییری توش ایجاد نکردم، فقط همون 1 سانتی رو که توی یقه جلو باز کردم توی یقه پشتم باز کردم. حالا من میخوام این کت من از قسمت پهلو هیچ درزی نداشته باشه. این الگوی قسمت جلو، این الگوی قسمت پشت. میام و از قسمت پهلو، این خط پهلوی قسمت پشته، از قسمت کف حلقه اینها رو دقیقاً مماسه بر هم دیگه میکنم، فیکسش میکنم. اینجا رو یه توصیه بهتون میکنم، زمانی که میخواین یک پروژه خیاطی رو شروع کنین، یک لباسی رو طراحی بکنین، از قبل شروع کنین تمام نکات مربوط به اون کاری رو که میخواید انجام بدین رو یادداشت بکنید. مرحله به مرحله، مرحله طراحی، مرحله برش، مرحله دوخت. از قبل از اینکه شروع بکنید به انجام دادن کارتون نکات رو یادداشت بکنید. یک دفتر همیشه به عنوان پلنر خیاطی شما باید داشته باشین. ببینید الان این دفتر رو، یه دفتر خیلی معمولی و ساده، من تمام کارهایی رو که برای الگوسازی قراره توی این مدل انجام بدم رو نوشتم. ببینید مثلا اسم مدل، نوع پارچه، طراحی یقه به چه صورته. من حتی قیمت پارچه ها رو هم می نویسم. طراحی پهلو به چه صورت باشه، جیب به چه صورت باشه، انتقال پنس دارم یا ندارم، اگر آستر داره آستر رو چه شکلی طراحی بکنم، زاپاس رو چه جوری بذارم. همه رو یادداشت بکنید که موقعی که دارین کارتون رو انجام میدین ممکنه که مثلا یه قسمت فراموشتون بشه، بعد کارتون رو بریدین برش زدین دیدین که با اون چیزی که تو ذهنتون ابتدای کار بوده یک مقدار متفاوته. این دفتر خیلی به شما کمک میکنه که چیزی رو از قلم نندازید. خب حالا این رو از قسمت حلقه میام و از قسمت پایین هم یک مقدار اینها رو ببینید. ممکنه تو بعضی از سایزها اینجا فاصله بیفته که هیچ اشکالی نداره، چون ما نمیخوایم که درز پهلو داشته باشیم. این قسمت میشه فضای آزاد. ممکنه هم تو سایزهای کوچیک یک کوچولو به اندازه نیم سانت پهلوها روی همدیگه قرار بگیرن که اون هم باز مشکل ایجاد نمیکنه. خب این از این. حالا باید بیام قسمت های پهلو رو طراحی کنم. توی قسمت جلو این خط کارور جلو بود. از خط کارور جلو یا روی خط کارور جلو یا 2 سانت به سمت CF میریم و این خط رو میکشیم. من 2 سانت از خط کارور فاصله گرفتم. میتونیم روی خط کارور جلو هم این طراحی رو انجام بدیم، ولی من دوست نداشتم خیلی این برشم بچسبه به سمت پهلو. پس 2 سانت فاصله میگیریم از خط کارور. این خط کارور بود و حالا از اینجا به این صورت من میام و طراحی هلال شکلی انجام میدم به هر جای از حلقم که برخورد کرد. حالا مهم نیست کجای حلقه باشه، مهم اینجاست که وقتی من دارم این هلال رو طراحی میکنم، هلالم حالت بقی نداشته باشه، هلالم نوک‌تیز نباشه. برای شما ممکنه تو سایز شما
مجبور باشین یه خورده برین بالاتر هلالتون رو بکشین. برای یه نفر ممکنه بر اساس سایزش بده خورده پایینتر این هلال رو بکشه. اصلا جای این هلال مهم نیست. مهم اینه که این هلالی که میکشین خیلی به هلال نزدیک نباشه، یعنی خیلی بقعه نداشته باشه، اینجا هم زاویه نداشته باشه و نوک‌تیز نباشه. این برای قسمت پهلوی جلو. توی قسمت پهلوی پشت، حالا من این رو برمیگردونم چون خطش رو اینجا کشیدم. توی قسمت پهلوی پشت شما بیاین رو خط تیره پشت. ما یه خطی داشتیم موقعی که الگو رو رسم می‌کردیم. اینجا یه خط داشتیم، خط تیره پشت. روی خط تیره پشت طراحیتون رو انجام بدین. به این صورت. دوباره اینجا رو یا با دست یا با پیستوله میتونین طراحی بکنید. باز هم میگم اینجا هم بقی نداشته باشه، خط صاف هم نباشه. حالا این دوتا خط رو برش میزنیم. خب یه نکته که فراموش کردم بهتون بگم، این کت رو ما قراره قسمت جلو و نیمه از پشتش رو آستر کشی بکنیم. پس آزادی که میخوایم بدیم، من اینجا آزادی 2.5 رو دادم، به کل الگوم 2.5 سانت آزادی دادم. حالا شما اگر دوست داشتین میتونین آزادیتون رو کمتر یا بیشتر کنین، ولی 2.5 عدد مناسبیه برای آزادی این کت. پس این شد قسمت پشت. این میشه قسمت پشت مثلا شماره 1. پشت 1 میشه. خب این رو دیگه باش فعلا کاری ندارم. حالا قبل از اینکه بخوام این تیکه رو جدا کنم، باید بیام جای جیب رو هم مشخص بکنم. این کد یه جیب تکفیل تاپ داره. برای جای جیب شما روی خط کمر 2 سانتی متر پایین بیاین. البته اگر میخواین که شخصی دوزی بکنین، بالاتنه بلندی دارین، میتونین روی خط کمر هم جای جیبتون رو در نظر بگیرین. اما در حالت معمول و نرمالش اینه که 2 سانت بیاین پایین تر از خط کمر. 2 سانت بیان پایین تر از خط کمر، از خط مرکز سینه. این خط چینی که کشیدم خط مرکز سینه است. از خط مرکز سینه هم 2 سانت میرم به سمت CF هم اینجا و دهانه جیب رو مشخص میکنم. دهانه جیب میتونه بین 12 تا 16 سانتی متر باشه، بسته به مدل و اندامی که حالا شخص داره. اگر که سایزای بزرگ رو دارین تولید میکنین که خب قطعا 14 یا 15 باید برای دهانه جیب در نظر بگیرین. تو سایزهای کوچیک‌تر 12 سانتی متر کافیه. من اینجا الان 12 در نظر گرفتم و این دهانه جیب رو علامتش رو میکشم که بعدا موقع که داریم پارچه رو برش میزنیم منتقلش کنم روی پارچه. خب حالا این خط رو دیگه میتونم قیچی کنم. روی این تکه پهلو می نویسم این قسمت برای قسمت پشت، اینجا پهلوی پشت، اینجا پهلوی جلو. این رو هم دیگه فعلا باهاش کاری ندارم. میام سراغ این قسمت. ببینید اینجا ما یه دونه پنس سرشانه داشتیم که گفتم این رو دیگه به زیر حلقه منتقل نمی کنیم به خاطر این برشی که اینجا داشتیم. حالا این پنس سرشانه رو بعد ببرم یه جای دیگه من منتقل بکنم. توی این مدل من میخوام پنس سرشانه رو به قسمت یقه منتقل بکنم و بعد بدوزمش و بعد که یقه رو دوختم میره زیر قسمت برگ یقه و لاسکنه و اصلا مشخص نیست. میام کاری که میکنم اینه که قسمت وسط یقه رو پیدا میکنم. ببینید این قسمت رو، این قسمت کاری به این قسمت دال یقه نوک‌تیزش ندارم. این قسمت رو اندازه میزنم. الان برای من این قسمت 10. ببینید از این گوشه تا این گوشه برای من 10. نصفش میکنم میشه 5. از این علامت 5 یه خط میکشم به مرکز سینه. حالا میام یکی از ضلع‌های پنس رو قیچی میکنم که من از قبل قیچی کردم. این ضلع پنس رو قیچی میکنم. این یکی رو هم، این خط سبزی هم که کشیدم این رو هم قیچی میکنم و پنسم رو منتقل میکنم به
این قسمت یقه. یه نکته بگم، شما اگر دارین برای سایز بالا مدل سازی و الگو میکشین، این فضای پنس چون زیاده، توی جلسات الگو سازی هم بهتون گفتم باید یه بخشش رو همون ابتدای کار منتقل بکنین، کم بکنین، منتقل بکنین به خط مرکز سینه، مثل همون روش هایی که قبلا بهتون گفتم. تا 5 سانتی متر اینجا شما مجازین، 5 سانتی متری که شما حتی لقه یقتون هم گرفتین و بهش منتقل شده. بیشتر از این مقدار رو شما نمیتونین با اتوکاری در بیارین. 5 سانتی متر هم بستگی داره به اون جنس پارچه‌ای که دارید استفاده میکنید. بعضی از پارچه ها جنسشون یه جوریه که شما هر چقدر هم که اتو بزنید نمیتونین این فضای سینه رو بپوشونین تو تار و پود پارچه. پارچه‌ای مثل شنل، مثل ژاکارد، مثل پارچه‌ای مثل شانتون، اینها پارچه‌ای خوبی هستن، ولی بعضی از پارچه‌ها اونقدر بافتشون متراکمه، انقدر تار و پودش منسجمه که شما نمیتونین این کارا رو انجام بدین. پس حواستون باشه اگر که فضای پنس سرشونتون زیاده، حتما قبلش یک مقدارش رو منتقل کرده باشین به پایین طبق آموزشایی که بهتون دادم و بعد بقیه مراحل الگو سازی رو انجام بدین. خب این قسمت نباید کنده بشه، ولی خب برای من باش اشکالی نداره. حالا این دوتا لبه رو میذاریم روی هم دیگه و این مقدار اینجا من دیگه فضا دارم. یه پنس دارم که زیر یقه قرار داره. این پنس باید دوخته بشه، اما ما پنس ها رو هیچ وقت تا نوک سینه که نمیدوزیم. حتی اگه این پنس هم حالت کنفور داشته باشه، زیر حلقه باشه، باز تا نوک سینه نمیدوزیمش. ما باید یه خورده‌ای بلندی این پنس رو کم بکنیم. یه کاغذ زیرش میچسبونم، زیر این پنس، و به اندازه 2 الی 3 سانتی متر میام و این پنس رو کوتاه ترش میکنم. از نوک پنسم 2 سانتی متر، 3 سانتی متر، من 2.5 میرم چون پنسم کوتاهه. 2.5 میرم اینجا، از این سمتم 2.5 میرم، وسطش رو ببین. الان از اینجا از نوک پنس از این ضلعش 2.5 رفتم بالا، از این ضلعشم 2.5 رفتم بالا. این دوتا رو به هم دیگه وصل میکنم، وسطش رو پیدا میکنم. حالا وسطش رو یه بار وصل میکنم به این سر پنس، یه بارم وصل میکنم به این قسمت. خب حالا اضافات رو قیچی میکنم. اینم از پنس که کوتاه شد. خب حالا این الگوی کت ما احتیاج به آستر داره، چون من قسمت جلو و نصف پشت رو آستر کشی کردم. برای آستری قسمت جلو من اول یک کپی از این تکه برمیدارم. خب ببینید من این رو کپی کردم، یه دونه کپی ازش برداشتم، خط کمر و خط باسن رو کپی مشخص کردم. فقط نکته مهم اینه که موقعی که دارین کپی میکنین همون اندازه اولیه پنس رو کپی کنین، نه پنس کوتاه شده. ببینید من پنس اول رو، چون ما این پنس رو فقط روی قسمت بالاتنه میدوزیم، پس برای همین باید کوتاش کنیم. ولی وقتی که توی قسمت سجاف قرار داره و آستری قرار داره، دیگه این پنس رو منتقلش میکنیم باز به یکی از برش ها و اصلا ما این پنس رو توی آستری نداریم، پس نیازی نیست کوتاهش کنیم. ببینید اندازه پنس با همون اولیه است، کوتاه نشده. خب این از نکته آستریش. حالا من باید این قسمت رو هم ازش سجاف در بیارم و هم آستری. خب کاری که میکنم اینه که میام از قسمت ابتدای پنسم، ببینید این پنسی که اینجا دارم، از قسمت ابتداش یک خط صاف میکشم تا پایین. این خطتون حتما یک خط صاف باشه که شما خیلی کارتون و برشی که داخل کار دارین دقیق و تمیز در بیاد.
حالا این قسمت رو باید وصل کنم. اینجا حلقه آستین بود. من میخوام سجافم یه جوری باشه. الان وقتی که برش بزنم این قسمت میشه قسمت سجاف، این قسمت میشه قسمت آستری. خب حالا باید این آستری و این سجافم جوری باشه که هر دوتاشون یه بخشی از حلقه رو شامل بشه. مثلا من وسطای حلقه اینجا رو در نظر میگیرم، با دست یا با پیستول فرقی نمیکنه، به صورت یک هلال ملایم میام و این رو وصل میکنم. اگر شما ببینید مثلا من اگر بخوام از اینجا وصل کنم، ببینید اینجا حالت نوک‌چیز و زاویه دار در میاد. پس این هلالمو جوری طراحی میکنم که این قسمت ممکن الان نیاز باشه من برم بالاتر. اینکه کجا بیفته مهم نیست. اینکه در نهایت کار شما بدون بقی و نوک‌تیزی باشه مهمه. الان نگاه کنیم برای من این خط خوبیه. این رو برش میزنم. شما حتما طراحیاتون رو با مداد باید انجام بدین دیگه. من اینجا برای اینکه توی تصویر مشخص باشه دارم با ماژیک انجام میدم. این قسمت میشه قسمت سجاف، این قسمت میشه قسمت آستری. پس این شد سجاف، این شد آستری. خب الان که من دارم به اینجا میرسم، الان دیگه وقتشه که این پنسی که اینجا داشتم رو منتقل بکنم. این پنس رو منتقل میکنم، میبندم، چون گفتم ما روی سجاف نیازی نداریم که پنس داشته باشیم. این میشه سجاف، این میشه آستری قسمت جلو. حالا برای قسمت پهلوها، پهلو الگوی پهلو و الگوی آستری یکیه، یعنی همین که الان الگوی پهلو هست الگوی آستری هم هست. من یک بار روی پارچه و یک بار روی آستری این الگو رو میندازم و حالا بریم برای الگوی آستری پشت. خب حالا الگوی پشت رو من میخوام به صورت نیمه و لاله طراحی بکنم که شما دوخت این مدل آستری رو هم یاد بگیرید. نمیخوام کل لباسم، کل کتم قسمت پشتش آستری داشته باشه. ابتدای کار میام از الگوی پشتی که دارم تا خط کمر یک کپی به صورت کامل برمیدارم. کار از الگو رو از وسط تا میکنم، میذارم اینجا و یک کپی ازش برمیدارم. الان اینجا دلای بسته کاغذ الگو رو میذارم رو خط CF، الان اینجا رو خط CB، الان اینجا CB یا قسمت مرکز وسط پشت لباسه. این قسمت دلای بسته رو، دلای بسته کاغذ رو میذارم اینجا، یک کپی تا قسمت کمر ازش برمیدارم که وقتی بازش میکنم به این صورت من الگوی پشت رو به صورت کامل داشته باشم. حالا میام و از قسمت سرشانه، روی سرشانه به اندازه 7 الی 8 سانتی متر، من 8 سانتی متر از اینجا علامت زدم، از بالا هم به اندازه 10 الی 12 سانتی متر. پس اینجا میشه 7 الی 8 سانتی متر، اینجا 10 الی 12 سانتی متر پایین میام و به صورت هلال قسمت سجاف پشت رو طراحی میکنم. همین رو به اون سمت هم منتقل میکنم، بذارم اینجا و کپیشو میکشم. میتونید این رو اینجا رو رولت کنید که ردش این قسمت بیفته. خب الان من سجاف رو به صورت کامل دارم. حواستون باشه که این پایین زاویه دار نباشه. این از قسمت سجاف. شما میتونید آستریتون رو بدون سجاف طراحی کنید، یعنی سجاف بالا رو نداشته باشیم، از همون بالا، از این بالا لاله شروع بشه. میتونیدم که آستری رو این قسمت سجاف رو داشته باشین. من میخوام با سجافش بگم که شما نکات همه رو یاد بگیرید. خب حالا میام و
اینجا خط کمر بود. از خط کمر به اندازه 56 سانتی متر بالا میرم. از اینجا هم، از این قسمت خط مرکز وسط، اینجا که تا کرده بودم، خط مرکز وسط متر رو به صورت ایستاده به این صورت میذارم و 10 سانتی متر اینجا علامت میزنم. و حالا این علامت 10 سانتی متر و این 56 سانتی متری که من 6 سانت بالا اومدم رو پیدا میکنم و به صورت هلال به این صورت طراحی میکنم. فرم لاله بهش میدم. به این صورت. حالا شما اگر این تیکه رو نداشتین، این سجاف رو نداشتین، این رو تا بالا می آوردین، تا اینجا می آوردین و اینجا می شد ابتدایی، ببینین این شکلی می شد لالت. خب حالا من باید این علامتی که اینجاست، ببین علامتی که محل برخورد این لاله با سجاف رو هست رو به این سمت هم منتقل کنم. اگر که الگو رو بذارم، اگر الگوم نازک باشه، کاغذ الگوم که مشخص میشه، اما الان برای من نازک نیست و من میام رولتش میکنم. همین یه تیکه رو رولت میکنم که اینجا علامتش بیفته. این دوتا میشن نقاط موازنه که خیلی مهمن، حتما باید اینا رو روی پارچه منتقل بکنیم. حالا میام قسمت سجاف بالا رو در میارم. این قسمت رو من باید درش بیارم. این علامت رو هم پررنگ میکنم. اینجا داشتمش و اینجا بود. خب این میشه سجاف، این میشه قسمت سجاف، اینم میشه آستری. خب آستری رو هم حالا قسمت لالش رو که 2 تا از این ما احتیاج داریم رو دلای باز پارچه میندازیم. حالا برای اینکه این آستر توی تن کشیده نشه، ما معمولا آسترهای پشت رو یه مقدار بهش فضا میدیم که کشیدگی پیدا نکنه. از وسط این قسمتی که اینجا داریم از وسطش یه خط میکشم به صورت مورب تا پایین. به این صورت. امیدوارم که خط مشخص باشه. بذارین با یه رنگ دیگه بکشم که کاملا مشخص بشه. این خط. خب حالا این خط رو قیچی میکنم به اندازه 1 الی 2 سانتی متر به پایین این آسترم عوضمان میدم. چون اگر این کار رو نکنن ممکنه که تو سایزهای بزرگتر مخصوصا پشت آسترم کشیدگی ایجاد بکنه، کشیده بشه و وقتی آستر کشیده میشه خب معمولا لباس هم کشیده میشه و خیلی حالت بدی تو تن نیسته. این رو تا انتها نمیچینم. اینو به اندازه 1 الی 2 سانتی متر یک کاغذ میچسبونم و عوضمان میدم. و نیم عوضمان دادم. حالا شما میتونید 1 یا 2 هم عوضمان بدید. خب و بعد اضافاتش رو دیگه از سمت پایین من اینجا که طراحیشو درست میکنم و اضافات رو قیچی میکنم. اینم از الگوی آستر پشت. این خط مرکز وسط رو هم من اینجا به عنوان خط راستا دارم. این خط رو
میشه خط راستا که برای اینکه موقعی که میخوایم روی پارچه بندازیم بدونیم خط راستامون کدومه. خب پس این هم میشه الگوی آستری پشت. خب برای آستینمون هم که از آستین 2 تکه استفاده میکنیم که آموزشش رو براتون قبلا توی جلسات الگوسازی گفتم، کار خاصی نداره، هیچ چیز اضافه‌ای بهش اضافه نکردیم. خب یه بار دیگه الگوها رو نشونتون میدم. این قسمت الگوی پشته، این الگوی قسمت پهلوه که هم خود پهلوه و هم قسمت آستریه. این از قسمت جلو، الگوی قسمت جلو، الگوی آستریه جلو، اول سجاف، این الگوی سجافه و این هم الگوی آستریه. تو تمام قسمت ها باید خطوط کمر و باسن به عنوان خط موازنه مشخص بشه که این رو ما روی آستری برش میزنیم 2 بار و روی دولایه باز پارچه و این هم که سجافه. این از قسمت لاسکنه و این هم سجاف قسمت پشت و آستری قسمت پشت. آستین ها هم که آستین کتیه هستن که در جلسات آموزش الگوسازی بهتون آموزش دادم. خب این از الگوها رو آماده بکنیم بریم برای آماده سازی پارچه و برش روی پارچه.